خداوند متعال انسان رو موجودی ناسپاس و کفور، یعنی خیلی ناسپاس معرفی فرموده. انسان موجود ناسپاسی. الان هر دو نفری پیش هم بشینن تو ماشین یا جایی مهمونی افطاری، به هم بگن چه خبر، شروع میکنه ناسپاسی کردن، همه عیبا رو یکی یکی بیان میکنه. خب بله این عیبا هست، سلامت هم شما دارید الحمدلله، عمر طولانی و با عزت هم خدا بهت داده، از نظر اجتماعی هم امنیت و برخی از نعمات دیگه هست، ولی زبون انسان میچرخه اول عیبا رو بگه. فرهنگ ناسپاسی فرهنگی که همیشه نیمه خالی لیوان رو میبینه، اگرچه این نیمه خالی سر لیوان فقط خالی باشه. این همچین روحیه‌ای تو انسان هست. حالا بعضیا که در این حالت خیلی عمیق هم هستن، ناراحت هم میشن، افسرده هم میشن، عصبی هم میشن، خیلی این حالت ناسپاسیشون عمیقه، ناشکری خودشون رو خیلی جدی میگیرن. هر چی بهش میگی آقا این همه حالا نعمات رو یاد کن، به خاطر اونا هم یه ذره خوشحال باش، الان خوب بود سرطان میگرفتی و اینا. ما الان محضر شما اومدیم، از 2 تا عیادت اومدیم، یکی تو بیمارستان در اثر تصادف، یکی هم تو خونه در اثر تصادف. تو یه لحظه جوان سالم به چه وضعیتی دچار شد. خب آدم باید خدا رو شکر کنه، بارها ما مسافرت رفتیم و طوریمون نشده. خداوند متعال خیلی از این حالت ما گله‌مندن. یعنی در یک جمع‌بندی خداوند متعال یک ایراد رو بخواد برای انسان برجسته کنه، ناسپاسی. شاید این آیه برای شما عجیب باشه، خیلی ها این آیه رو نشنیدن، به دلیل اینکه این آیه رو که میخوام براتون قرائت کنم معمولا نمیزنن به در و دیوار، ولی شما این کار رو بکنید. موعظه ایست این آیه، میفرماد قتل الانسان ما اکفره، خدا بکشه انسان رو، چقدر انسان موجود ناسپاسی. رسول خدا که اون همه گریه میکردن بهشون میگفتن که آقا شما چرا انقدر خودتون زحمت میندازید دیگه، شما که عزیز خدا هستید. میفرمود میترسم کم بگذارم از شکر خدا، یعنی او هم خودش رو در معرض ناسپاسی میدید دیگه. ما که دیگه تکلیف اون معلومه. هر حالتی ازمون سر زد یه بررسی بکنیم ناسپاسی توش هست یا نه. ناسپاسی مثل یه هوای بد میمونه، مثل هوای پاییزی که موجب ریختن برگه ها میشه، مثل سرمایی میمونه که خیلی آزاردهنده است. ناسپاسی حتما همراه همه گناه ها هست، باید خیلی مواظب این حالت باش.